سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با هم راجع به پیدا کردن پوزیشن دکترا صحبت کنیم. اولین حالت دو تا حالت داره. حالت اول شما بودجه دارید، یعنی از یه جایی تأمین مالی میشید و فقط موضوعتونم خودتون دوست دارید روش کار کنید و فقط یه استاد تو دانشگاه میخواید که شما رو قبول کنه. اگه این حالت رو دارید، اولین کاری که باید بکنید اینه که موضوعی که دوست دارید روش کار کنید رو توی گوگل اسکولار سرچ کنید، ببینید چه استادهایی توی اون کشوری که شما مد نظرتون هست روی اون موضوع کار کردن، بهشون ایمیل میدید. حتما توی عنوان ایمیلتون توی تایتل لحاظ کنید که شما فاند دارید که استاد نگران این نباشه که الان من فاند ندارم، این دانشجو رو چجوری بگیرم روی این موضوع کار کنه. حتما به استادهایی که مرتبط با موضوع هستن و حوزه تحقیقاتیشون اون حوزه هست ایمیل بدید. مثلا اگه رشته‌تون اقتصاده، برای اقتصاد سلامت میخواید درخواست بدید، اصلا روی اقتصاد سلامت تا حالا کار نکردید، قبلا مثلا اقتصاد محیط زیست کار کردید، این احتمال رو بدید که چون کاری یا درسی واحدی رو تو این حوزه نگذروندید استاد اصلا قبولتون نکنه. پس حتما منطقی چیزی رو درخواست بدید که بک‌گراندش رو دارید، توی درسایی که توی مستر پاسش کردید هست یا روش کار کردید، مقاله دارید، مقالتون چاپ شده و توی مجله معتبری هست. و به این نکته هم توجه کنید که استاده هم تو اون زمینه کار کرده باشه. مثلا اگه استادی که اقتصاد نظریه بازی ها رو فقط کار کرده و تو رزومش داره، شما بخواید باهاش مدل سی جی کار کنید، خب قطعا شما رو قبول نمیکنه. کسی رو برمیداره که مرتبط با موضوعش باشه. پس فقط وقت خودتون رو تلف میکنید. اونجوری سعی کنید استاد رو حتما گرایشش رو چک کنید. گرایشی که میخواید کار کنید حتما بک‌گراندی راجع بهش داشته باشید، بعد به استاد ایمیل بدید. حالا حالت دیگه اینه که شما فاند ندارید و میخواید برای دکترا اقدام کنید، از فاند دانشگاه میخواید استفاده کنید. کمپوس فرانس اومده اینجا، بازم تو قسمت پی اچ دیش برای فرانسه نوع قراردادهای مختلفی که هست رو، که اگه قرارداده یعنی شما باید درس هم بدید یا گرانته، که این حالت رو نمیدونم درس باید بدید یا نه، اینجا مشخص کرده. مواظب باشید. معمولاً پی اچ دی هایی که توی فرانسه هست و قراردادیه، شما موظفی تعداد ساعت های خاصی رو توی سال درس بدید. یعنی بجز کار تحقیقاتی که انجام میدید تدریس هم دارید و معمولاً چون درس بستگی به رشته‌تون داره، ولی معمولاً چون توی فرانسه انگلیسی خیلی کم کاربرد داره، اینکه شما بتونید به انگلیسی درس بدید تقریبا وجود نداره. حتی من قراردادم انگلیسی بود، باید انگلیسی درس میدادم، 10 گروه فرانسه داشتم، 6 گروه انگلیسی. پس حتی در این حالت هم که کل قراردادم انگلیسی بود، بر دانشگاه بین‌المللی باید درس میدادم، ولی باز همچنان باید فرانسه درس میدادم. پس اینو توجه داشته باشید که اگه فرانسه رو انتخاب میکنید باید زبان فرانسه‌تون رو تقویت کنید. اگه بودجه ندارید و باید کانترکت باشه نوع قراردادتون. حالا اگه فاند دارید، فاندتون از چیه؟ اینجا میتونید اگه سازمان خاصی بهتون فاند داده انتخاب بکنید و چه مقداری هست. اینجا میتونید انتخاب بکنید. یا اصلا فاندم ندارید، نمیخواید این دوتا فیلتر رو بذارید،
میخواید ببینید که چه پروگرام هایی هست برای چه کشورهایی. اینجا کشورهای مختلف رو میبینید. احتمال داره که یکی از استادهاتون توی فرانسه باشه، یکیش توی این سری کشورها، یعنی قرارداد بین دو تا کشور هست و گاهی اگه چنین شرایطی باشه شما باید دو تا دفاع انجام بدید، یکیشون توی فرانسه و یکی توی اون کشور دیگه ای که استاد راهنماتون هست و 2 تا دیپلم دکترا هم به شما تعلق میگیره. اینجا میتونید رشته‌ای که هستید رو فیلتر کنید. مثلا اگه نقاشی هستید و میخواید نقاشی بخونید برای دکترا، اوکی ندارم، دکتر نقاشی نداریم. اگه بیگ دیتا میخواید کار کنید اینم نیست. اوکی. راجع به آب و هوا میخواید کار کنید، پوزیشن های مختلفی اینجا هست. حتی میتونید بر حسب قسمت های ناحیه های مختلف فرانسه هم فیلتر رو انجام بدید، یا اگه دانشگاه خاصی مد نظرتونه و یا مدت زمان خاصی مد نظرتونه، یا حتما میخواید که انگلیسی باشه پایان نامتون و ترجیح میدید فرانسه نباشه، تو این سایت میتونید فیلترهای لازم رو انجام بدید و پوزیشنی که دوست دارید با موضوعی که هست رو انتخاب بکنید. همونطور که میبینید اینجا سطح زبان مشخص شده، اینکه چند مدته و قرارداد از کی شروع میشه. سایت بعدی PhD تالنته. میتونید اینجا حساب باز کنید، پوزیشن های مختلف رو میاره، میتونید اونی رو که مناسب با رشته‌تونه و کار کردید تو اون زمینه انتخاب بکنید. بعدی scholarship DBه که میایید توی قسمت PhDش، اگه کشور خاصی مد نظرتونه اون رو انتخاب میکنید و همونطور که اینجا میبینید اگه گرایش خاصی مد نظرتونه اینجا باز انتخاب میکنید. اینجا پوزیشن هایی که هست، حتی میبینید که پستاک هم هست، 1 ماه پیش بوده. با توجه به علایقتون و موضوعی که هست میتونید انتخاب بکنید و اقدام کنید. مثلا اگه اینو بزنیم نوشته که چند ماه پیشه، در کجا هست و ددلاینش کیه که گذشته و چجوری میشه، چه ویژگی هایی داره، چیا رو میخواد و چجوری میشه اقدام کرد، که از طریق این ایمیل و این هم وبسایت دانشگاه میتونید اقدام بکنید. حالت بعدی آکادمیک پوزیشنه که میایید بازم چیزی که میخواید، مثلا اگه PhD میخواید PhD رو میزنید، کشوری که مد نظرتونه، مثلا الان بلژیک رو بزنیم و پوزیشن های مربوط به کشور بلژیک رو براتون میاره. حتی میتونید با بر حسب شهر هم اون رو چیز کنید، فیلتر کنید، که اگه شما بیاید توی سایت عضو بشید، اینجا میتونید زبان نرم افزار رو سایت رو عوض کنید. اگه توی سایت عضو بشید خیلی راحت تر میتونید فیلتر کنید برای رشته‌ای که دارید و گرایشی که دارید. آبژه برای فقط فرانسه است. شما توی منو میتونید ببینید که برای مستر چی دارن. اگه دکترای میخواید باشید، دانشجوی دکترای یا PhD دارید یا حالتهای دیگه و چه اخباری راجع به این سایت هست یا پرسپکتیوش چیه. اگه
اگه پوزیشنی هست میتونید اینجا رو انتخاب کنید. نه find an offer. که مثلا اگه بازم بخوایم فیزیک رو انتخاب بکنیم فیزیک رو میزنیم و موضوع هایی که توی فیزیک هست رو بهتون نشون میده. ولی خب این احتمال که فرانسوی باشه زیاده، مگه اینکه فیلتر زبان باشه که نداره. کشور رو هم شاید بشه عوض کرد. خب اگه فرانسه نباشه احتمال اینکه مثلا پوزیشن به زبان دیگه‌ای باشه هست، ولی همونطور که می‌بینید احتمال اینکه توی سایت فرانسوی پوزیشن فنلاند پیدا کنید خیلی کم. حالت بعدی گلاسدور PhD پوزیشن رو میزنید. اینجا هم بازم پستاک ها رو آورده. نه اینجا PhD هم هست، اولی پستاکه. ولی خب اگه رشته‌تون فیزیکه میتونید دومی رو بزنید. باید بگردید برای اینکه چون تو این سایت من فیلتری ندیدم برای فیلتر بر حسب قرارداد و شهر داره و شرکت. فیلتری برای گرایش نداره تقریبا. حالت آخر این وبسایت فقط برای رشته اقتصاده. اگه کنفرانس بخواید یا PhD توی اقتصاد بخواید میتونید برای لوکیشن های مختلف هم درخواست بدید. اینجا PhD رو انتخاب کردیم. اگه مستری چیزی مد نظرتونه میتونید اونم انتخاب کنید و اینجا موضوع ها رو میبینید. میتونید اون کشور یا پوزیشنی که موضوعی که دوست دارید رو بزنید و اینجوری بخونید ببینید که مطابق سلیقتون هست یا نه، چه مدارکی میخوان و چجوری میشه اپلای کرد، چقدر حقوق داره. مسلما مفید خواهد بود و باید بسنجید که اون هزینه هاتون کاور میشه اونجا یا نه. آخرین و مهمترین وبسایت لینکدینه. شما با توجه به ویدیوهای لینکدین 1 و 2 که ساختیم لینکدینتون رو میتونید قوی کنید و از طریق لینکدین شما هشتگ PhD پوزیشن یا سکالرشیپ پوزیشن رو فعال کنید. اگه دانشگاه خاصی مد نظرتونه حتما دانشگاه رو فالو کنید. اونجا الان که آوریله خیلی پست ها رو خیلی پوزیشن ها رو توی لینکدین میذارن که افرادی که مرتبط با اون رشته هستن و اون دانشگاه ها رو فالو کردن بتونن راحت پیداش کنن و درخواست بدن. اگه لینکدین قوی ساخته باشید، کامل همه بخشا رو پر کرده باشید و شانس این که بهتر و زودتر بتونید پوزیشنی که مد نظرتونه رو پیدا کنید بالاتر میره. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. اگه بازم سوالی دارید یا موضوع دیگه‌ای براتون جذابه که راجع بهش حرف بزنیم حتما با ما در میون بذارید. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدار.